در این ویدیو به ماجرای درگیری شدید شاپور غلامرضا پهلوی و زنده یاد ویگن بر سر فرانک میرقهاری و ماجرای عجیب حمله و سوزوندن منزل فرانک توسط رضا بیکیمانوردی، همچنین چگونگی رسیدن فرانک به عشقش در سن 49 سالگی میپردازیم. با ما همراه باشید. فرانک میرقهاری هنرپیشه فیلم‌های فارسی قبل از انقلاب در تیر ماه سال 1323 در حالی که پدرش سرهنگ سید باقر میرقهاری به همراه همسرش برای مأموریت به استان آذربایجان غربی سفر کرده بود در شهر ماکو متولد شد. در سن 13 سالگی که پدرش در شیراز مأموریت داشت توی مهمونی با پسری 15 ساله به اسم حبیب آشنا شد. فرانک و حبیب با هم نسبت فامیلی دوری داشتند و گاهی وقتا همدیگر رو توی مهمونی‌ها می‌دیدن و توی همین رفت و آمدها به همدیگه علاقه‌مند شدن و حبیب از فرانک خواستگاری کرد، اما با مخالفت شدید پدر فرانک به دلیل سن کم هر دوی اونها برای ازدواج روبرو شد. اما عشق حبیب و فرانک رو تا همینجا یادتون باشه که ماجرای جالبی داره که در انتهای ویدیو براتون میگم. فرانک وقتی که سال دهم تحصیلیش رو میگذروند، یه روز که با دوستاش داشت از مدرسه به خونه برمیگشت، آقای ساموئل خاچیکیان اون رو توی خیابون دید. ساموئل خاچیکیان به دیدار پدر فرانک رفت تا برای بازی در نقشی مقابل زنده یاد ویگن در فیلم تپه عشق اجازه بگیره، اما با مخالفت پدرش روبرو شد، ولی در نهایت با اصرار زیاد رضایت پدرش رو گرفت. اما با این شرایط که فقط در 3 ماه تابستون که مدارس تعطیله فرانک میتونه فیلم بازی کنه و بعدش باید درسش رو ادامه بده و قراردادی بستن که فرانک صحنه‌های برهنه و غیر اخلاقی بازی نکنه. اسم فرانک میرقهاری سر زبونها افتاد و به خاطر هجوم شاگردای مدرسه برای دیدن و همصحبتی باهاش دیگه نتونست به مدرسه بره و مجبور شد درسش رو به صورت غیر حضوری ادامه بده. فرانک که اولین دختری بود که از پشت میز مدرسه بازیگر شده بود و استعداد خوبی هم داشت، با پیشنهادات کاری زیادی مواجه شد، به طوری که طی چند روز برای بازی در 7 فیلم قرارداد بست و مجبور بود هر روز به سر صحنه فیلم برداری بره. فرانک خاطره ای از مرحوم ویگن تعریف کرده، اما قبل از اینکه ببینیم ماجرا چی بوده، لطفاً همین الان تا یادتون نرفته ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید و با زدن زنگوله کنارش از ویدیوهای بعدی ما باخبر بشید. فرانک گفته تازه وارد سینما شده بودم و در اولین تجربه بازیگریم با ویگن همبازی بودم. پدرم که به سختی راضی شده بود من رو به مرحوم ویگن سپرده بود و ازش خواسته بود که مراقب من باشه. پدرش روی نمیدونم چه حسابی به من گفت که خواسته مواظب دخترمون باش. مدتی گذشت و برای فیلم برداری به شمال رفتیم. یه شب در متل قود سر میزی نشسته بودیم و مشغول خوردن شام بودیم که شاپور غلامرضا برادر محمد رضا شاه هم اونجا بود و در حالی که خیلی مست بود به طرف میز ما اومد و گفت چه دختر خوشگلی. ویگن که از کارهای شاپور غلامرضا باخبر بود خیلی زود متوجه منظورش شد و گفت دور این دختر رو خط بکش، چون که پدرش اون رو به من سپرده. شاپور غلامرضا که خیلی عصبانی شده بود شروع به داد و بیداد کرد و گفت اصلا به تو چه ربطی داره؟ پدرش اون رو به من سپرده یعنی چی؟ بعدش هم گیلاس مشروب رو برداشت و ریخ روی سر و صورت ویگن. ویگن هم به اون حمله کرد و حسابی با هم درگیر شدن. کارکنان اونجا ویگن رو از در پشتی فراری دادن. چند نفر ملوان اونجا بودن که با دیدن این صحنه ویگن رو به مخفیگاهی بردن تا جونش در امان باشه. ویگن مدتی در مخفیگاهش موند و بعد مستقیما با شخص محمد رضا شاه تماس گرفت و ماجرای اون شب رو تعریف کرد و در پایان به شاه گفت میدونم که از این قضیه جون سالم به در نمیبرم. شاه با شناختی که از برادرش داشت ویگن رو به عنوان تبعید مدتی به آمریکا فرستاد تا آبها از آسیا بیفته. فرانک بعد از 3 سال و بازی در 15 فیلم به دلیل دلخوری و مقایسه شدن با بازیگران زن دیگه و حرف و حدیث هایی که از عوامل سینما و مردم میشنید از دنیای سینما و بازیگری دور شد و تا 3 سال هیچ فیلمی بازی نکرد و هیچ قراردادی نبست. فرانک در مصاحبه‌ای گفته بعد از 2-3 سال که به سینما برگشتم آقای حسین مدنی گفت که رضا بیکیمانوردی خیلی محبوبه
و من با ایشون چند تا فیلم بازی کردم تا اینکه به من گفت با من ازدواج میکنی؟ بلافاصله گفتم نه. چند روز بعد زنده یاد نادره خیرآبادی به من زنگ زد و گفت مثل این که توی خونت اتفاقی افتاده. متوجه شدم که آقای رضا بیکیمانوردی شیشه رو شکسته و وارد منزل من شده و خونه من رو سوزونده و فرار کرده و کلانتری دستگیرش کرده. به همراه پدرم به دادسرا رفتیم و در اونجا به وساطت مجید محسنی و حمید قنبری رضایت دادم، چون آبروی سندیکای سینما در خطر بود و من به این شرط رضایت دادم که رضا بیکیمانوردی تا چند کیلومتری خونه من دیده نشه. فرانک در سال 1350 با داریوش معینی ازدواج کرد و همسرش با بازیگری فرانک مخالف بود و با هم دعوا و اختلاف داشتند. به خاطر همین مدتی رو از سینما فاصله گرفت، اما در نهایت در سال 1355 از همسرش جدا شد و برای دیدار با خانواده‌اش به آمریکا رفت و در نیویورک موندگار شد. در سال 1981 میلادی اولین کنسرت خارج از کشور را برپا کرد و آروم آروم تبدیل شد به یکی از کنسرتگزاران معروف ایرانی و خیلی از خوانندگان جوان را به عرصه موزیک ایرانی وارد کرد. اما در سال 1992 بعد از گذشت سالها از طریق بیژن سمندر شاعر معروف شیرازی مطلع شد دکتر حبیب الله فرهودی پزشک سرشناس ایرانی مقیم واشنگتن خواستار پیدا کردن فرانک شده. دکتر حبیب الله فرهودی همون حبیب 15 ساله‌ای بود که در نوجوانی عاشق فرانک شده بود و به دلیل مخالفت پدر فرانک به خاطر سن کم هر دوی اونها نتونسته بود با فرانک ازدواج کنه. اما حالا بعد از اینکه از همسرش جدا شده بود و فهمیده بود که فرانک به آمریکا اومده، به دنبال شماره تلفن اون بود و در اولین تماس تلفنی با فرانک از عشق آتشین دوران نوجوانیشون در باغ دهقان شیراز یاد کرد و گفت همون شبی که فرانک رو دیده به مادرش گفته احساس میکنم عاشق شدم. مگه عشق تب داره؟ نمیدونم چرا تب کردم و حالم بده. حبیب از فرانک دعوت کرد در آتلانتیک سیتی کنسرت برگزار کنه و بعد از 2 روز با هم نامزد کردن و بعد از 2 ماه ازدواج کردن و فرانک به واشنگتن نقل مکان کرد. فرانک در این مدت کنسرت‌های زیادی در ایالت‌های مختلف آمریکا برگزار کرد و در آخرین مصاحبهش گفته در دولت آقای احمدی نژاد قرار بود که کنسرت‌ها توسط هارمونی گروپ که در حقیقت کمپانی فرانک در ایران اجرا بشه و این اجازه داده شد که به اتفاق همسرم به ایران برم و حتی همسرم در فکر تأسیس کلینیک در جزیره کیش بود. اما وقتی از ماجرای طبابت دکترها در ایران مطلع شد پشیمون شد. بعدش برای آقای روحانی نامه‌ای نوشتم و پیغامی دریافت کردم مبنی بر اینکه به معاونت اجرایی سپرده شده و منتظر جواب هستم. من پیشنهاد دادم به دولت که یک بندر آزاد رو در اختیار ما قرار بدن برای اجرای کنسرت ها. اونها هم قبول کردن و من بعد از 36 سال به ایران رفتم تا کاراش رو انجام بدم، اما متاسفانه هنوز این اجازه داده نشده.